میخوایم بریم سراغ داستان یک کشوری که موقعیتش طلاییه، رو نقشه طلاییه، سر چهارراه تاریخ هم هست، به مدیترانه وصله، وسط تمدن‌های بزرگ بوده، ولی هر بار که امپراتوری‌های بزرگ و قدرتمند آمدن سراغش، سهمش شده جنگ و ویرانی و خرابی. میخوایم بریم داستان سوریه رو ببینیم در 7 پرده. سوریه اینجاست، در قلب سرزمینی که بهش میگن شامات، لوانت. هزاران سال تاریخ داره ولی هویت مستقل تقریباً هیچ وقت نداشته. همیشه در طول تاریخش یا در حاشیه بوده یا زیر دست بوده، زیر سایه یکی دیگه بوده. حتی اسم سوریه مال خودش نیست، اسمشو از همسایش گرفته. ما بهش میگیم سوریه، سیریا. این اسم از آشور میاد، در واقع همون تمدن باستانی که در شرق سوریه امروز بود، حدود 800 سال پیش از میلاد. بعد در شاهنشاهی هخامنشی شد ساتراپ آسورا. یونانی ها به کل منطقه از فرات تا مدیترانه میگفتن سوریا. اشکانی ها و ساسانی ها هم به اینجا میگفتن آسورستان، که میگفتن اینجا دل ایران شهره. رومی ها هم از روی یونانی ها همینو برداشتن و کل شامات و خلاص اسمشو گذاشتن سوریا و این اسم روش موند، اسمی که از همسایه هاش بهش رسیده، اسم مال خود اینجا نبوده و نیست. بعد رو نقشه نگاه کنین، سوریه قشنگ وسط یه مثلث طلاییه، یعنی مصر و آناتولی و بین النهرین. اینا 3 جای مهمن. هر ستای اینا در یک دوره یک امپراتوری بزرگی شدن، یه قدرت مهمی شدن، از مصر باستان و بین النهرین در گذشته های دور تا امپراتوری عثمانی در گذشته نزدیک. اینا اطراف سوریه قدرت‌های گردنکلفتی شدن، ولی سوریه نه. سوریه انگار همش وسط بازی بوده، خودش مرکز قدرت بزرگی نشده. از بیرون به نظر میرسه موقعیتش خیلی خوبه، خیلی طلایی، راههای تجاری داره، دسترسی به مدیترانه داره، تبادل فرهنگی با روم، با بیزانس، عثمانی، ایران اشکانی، ایران ساسانی، مغولان، ترکان سلجوقی، این طرف اعراب مسلمان، مصر فراعنه، مصر خلافت فاطمی، ایوبی، ممالیک. به نظر میرسه که اینا که همه بودن، که اینا همه از این مسیر رد شدن، همه از این قلمرو رد شدن، ولی سوریه نه، انگار همش وسط بازی بوده، خودش مرکز قدرت بزرگی نشده. از اینا بیشتر از مزیت برای سوریه گرفتاری در اومده انگار، چون انگار هر کدوم اینا برای اینکه برسن به قدرت رقیبشون باید از این خاک رد می شدن. میخواستی از مصر بری بین النهرین، باید از سوریه رد می شدی. از آناتولی میخوای بری عربستان، باید از اینجا رد شی. ایران میخواد برسه به مدیترانه، راهش از سوریه میگذره. حتی تاجرای ونیزی و جنوایی و اینا به هند میخوان برسن، اول باید بیان از این شامات رد بشن. جنگ‌های چند صد ساله ایران و روم، میدان اصلی نبردش یکی از میداناش همینجاست. صلیبیون اروپا اول باید اینجا رو بگیرن که مسیر تدارکاتشون امن بشه. اصلا تاریخ این خاک رو نگاه کنی، یک چرخه تکراریه. یه قدرتی میاد، سرزمین آباد میشه، بعد رقیبشون میاد، جنگ میشه، ویران میشه، یه صاحب جدید پیدا میکنه، دوباره میسازه، دوباره. مثل زمینی که بارها شخم بخوره بدون اینکه حالا فرصت کنه محصولی بده. هی سوریه شخم خورده. 2 بار در طول تاریخش این چرخه شکسته. 2 بار سوریه تونسته کمابیش مستقل بشه. یه بار پیش از میلاده، زمان سلوکیانه، یه بارم در قرنهای اول بعد از میلاده که یه پادشاهی کوتاه مدتی به نام زنوبیه داشتن. زنوبیه از زینبی ها هم میاد. و اینا هر کدومش خب یه داستانی هم بر خودشون. اولیش که اصلا یکی از سرداران اسکندر، بعد از اینکه اسکندر مرد، امپراتوری بزرگ اسکندر بین سردارانش تقسیم شد دیگه. سلوکوس یکم اومد اینجا یه شهری ساخت، اسم باباشو گذاشت روش و اسم این شهر شد
انطاکیه. این شهر رو سلوکوس یکم جانشین اسکندر درست کرد. بعد خیلی شهر بزرگی شد مرکز قدرت سلوکی ها یونانی معاب بودن دیگه، یونانی فرهنگ بودن، مقدونی تبار. اینا اینجا رو کردن مرکزشون اینا، ولی خب مال اینجا نبودن دیگه، اینا مال از جای دیگه آمده بودن. ولی این دوره‌ای که سوریه به هر حال تحت کنترل نیست، خودش مرکز کنترل، سومین شهر بزرگ دنیاست انطاکیه، انقدر گنده است که و آباد و رونق داره و اینا که ساسانی ها وقتی آمدن شهرهایی ساختن که تو اسمش مثلا یه طعنه‌ای بزنن، یه تیکه‌ای به انطاکیه بزنن که اینجا یه شهری ساختیم از انطاکیه بهتر. شهری بود پر جمعیت، پر رونق، پر نفوذ. شهرهای تازه زیاد ساختن سلوکیان، لاذقیه رو ساختن، یا شهرهای قدیمی مثل حلب رو یونانی بازسازی کردن. فرهنگ هلنی قاطی شد با فرهنگ بومی و اینا و تو اون دوره سوریه یه ثباتی دید، مرکز قدرتی بود 170 سال، ولی خب دوام نداشت. بعدش از غرب و شرق، روم و ایران اشکانی فشار دادن و نهایتاً افتاد. یعنی رومیایی که مقدونیه رو گرفته بودن و یونان هم گرفته بودن و می‌خواستن دیگه خودشون میگفتن ما وارث تمدن یونانی و اینا، اومدن در سوریه هم آخرین سنگر امپراتوری سلوکی رو هم ازش گرفتن. در 64 قبل از میلاد پومپی سردار رومی آمد و کار اینا رو تمام کرد و سوریه دوباره دوره استقلالش تموم شد، برگشت دوباره به در حاشیه بودن، شد یک استانی در حاشیه امپراتوری روم. قرنهای بعدم سوریه هم تو امپراتوری روم بود. حتی امپراتورای روم مال کشورهای مختلفن. دوباره هم شد که امپراتور روم کسی بود که به زبون الان میگه مال سوریه بود، ولی این جغرافیا اینجا خودش در حاشیه بود. گفتی پس زمان سلوکیان یه باری بود که در حاشیه نبود. دومین استثناش مال وقتی بود که در قرنهای اول بعد از میلاد در پالمیرا مرکز یک قدرتی شد، قدرتی که موقع خودش از روم مستقل کرد. موقعیتش عالی بود، وسط شاهراه ارتباطی شرق و غرب و کاروانهای ایران و هند و چین از مسیر بگذرن و ادویه و ابریشم و اینجا ملکه قدرتمندی به نام زینب تاجگذاری کرد و زنوبیا، عربیش میشه همون زینب، ادعای حکومت بر روم شرقی کرد. یعنی مصر و سوریه و آسیای صغیر و همه اینا رو گرفت و اعلام استقلال کرد ولی همونقدر سریع که به وجود آمده بود سریع هم از بین رفت. 10 سال حکومت داشت تا دوباره روم آمد و کنترل رو گرفت دستش. اینا دوتا استثناءن، سلوکیان و این زنوبیه. این دوتا رو بذاریم کنار که اینا هم باز یکیشون خیلی کوتاه بود، یکیشون حالا خود طولانی‌تر بود. اینا رو بذاریم کنار. قصه بقیه تاریخ سوریه اینه که صحنه بازی دیگرانه. یعنی انگار شما یه استادیوم داشته باشی، زمین بازی داشته باشی، اونجا بقیه میان بازی میکنن ولی خود تیم نداری. سوریه به نظر میرسه خودش تیم ملی نداشته، تیمی نداشته. و چرا اینطوریه؟ یه چیزی که به نظر میرسه که نقش داشته در این سرنوشت جغرافیاشه. موقعیت جغرافیایی که میتونسته مزیت باشه برای سوریه شده یک نفرین بزرگی که واقعا هنوز هم ازش خلاص نشدن، یعنی هنوز راه حلی براش پیدا نکردن. بریم مثلا پرده دومو بذاریم، یه خورده جغرافیای سوریه، نفرین جغرافیایی سوریه رو نگاه کنیم ببینیم که چی به ما میگه. جغرافیای سوریه یک مانعیه برای یک دست شدن. وقتی میگی مشکل داره سوریه، مشکل ملت شدن داره، مشکل یک دست شدن داره. این مشکل از دو جاست، یکیش به خاطر جغرافیاش. دو جور مشکل هم براش ایجاد کرده همین جغرافیا، هم در داخل هم در خارج. جغرافیای ایدئال برای یک ملتی که میخواد ملتی بشه، جغرافیایی که کمکش کنه در مقابل غریبه ها، همسایه ها، دشمنان حفظش کنه و در داخل کمک کنه که به هم وصل بشن. یعنی در داخل و چسب داخل باشه و مرز با خارج باشه، واسه بیرون دیوار بکشه، توی کشور پل بزنه. غیر دقیقش دیگه. جغرافیای سوریه هیچ کدوم اینا رو بهش نمیده. یعنی با همسایه‌هاش مرز طبیعی نداره، از تو هم جغرافیا کمکی نمیکنه که تیکه هایی که جدا هستن، هر کدوم هویت و مسیر تاریخی خودشونو دارن، اینا با هم نزدیک بشن. شهرهای سوریه خیلی با هم فرق میکنن. دمشق یه تاریخچه سیاسی داره، حلب ریشه های تجاری داره، ساحل غربی روش به مدیترانه است، شرق سوریه بیشتر قبایلی هستن که پیوندهای اون طرف مرز دارن. سوریه همینطوری تیکه تیکه بود. استعمار فرانسه آمد و بدترش هم کرد
و یه دولت‌های خردی توش درست کرد که حالا در ظاهر برای این بود که به هویت‌های محلی و اینا احترام بذارن، ولی در واقع همون سیاست تفرقه بنداز و حکومت کن بود دیگه. این وضعیت رو بدتر کرد استعمار. این شد که حلب بیشتر به موصل وصل بود و حتی به استانبول وصل بود مثلا تا بخواد به دمشق وصل باشه. شهرهای ساحلی چشمشون به مدیترانه بود، عشایر شرق به بغداد و به قبایل اون طرف خودشونو پیوند می‌دیدن. دروزی‌ها دنبال خودمختاری بودن از اول و این مثلا دمشق هم میگفت من قلب سیاسی کشورم، تصمیما رو من میخوام بگیرم. گوش نمی‌کنی؟ مشت آهنین. مشکل دوم از این مشت آهنین شروع میشه. حالا به این میرسیم. اول بذار همین سردردهای جغرافیایی رو یه خورده دقیق‌تر ببینیم. این تیکه تیکه هایی که گفتم خیلی برای سوریه دردسر بزرگی. جغرافیای سوریه رو میشه گفت 6 تا منطقه است که هر کدومشون داستان خودشونو دارن. یعنی نوار ساحلی قصه خودش، دشت داستان خودش، فرات و کرانه‌های شرقی واسه دل خودش، ارتفاعات جنوب درعا و سویدا و حوران و اینا بر خودش، حلب قصه خودش، اون دالان حمص و حما و ادلب قصه خودش، دمشق هم با قوطه دورش داستان خودش و اینا خیلی قصه هاشون با هم فرق میکنه. حالا البته آدم ممکنه بگه که خب مگه بقیه کشورها اینطوری نیست که همه خیلی جاهاشون با هم فرق کنه؟ هست، ولی هر چیزی میتونه فرصت باشه، میتونه تهدید باشه. ما اینجا داریم اینی که چطوری اینا تبدیل به تهدید شده رو نگاه میکنیم. بستر ریسک خیز و تهدید خیزیه و چون مشکلی که داره مشکل تیکه تیکه بودنه، ما اتفاقا به همین جغرافیای تیکه تیکش باید بپردازیم. به نظرم از حاشیه هم شروع کنیم، از همین نوار ساحلی نگاه کنیم. ما یه بار درباره امپراتوری فنیقی صحبت کردیم، گفتیم که اینا یه امپراتوری بودن که بیشتر یک کانسپتی بودن، یه ایده‌ای بودن، چون رو زمین به هم وصل نیستن، رو دریا به هم وصلن. شهرهای ساحلی هست. سوریه هم شهرهای ساحلی داره که از همون دوران وصل بودن به ساحل مدیترانه. ظاهرش هم قشنگ دریا داره، بعد این نوار ساحلی کوه داره، طبیعت سرسبز داره اینا. ولی همین ساحل یکی از پرچالش‌ترین بخش‌های جغرافیای سوریه است. نواریه که با رشته کوه‌های ساحلی الجبال النصیریه یا علوایت ماونتینز از بقیه کشور داخل کشور جدا شده، انگار که یه جزیره‌ای باشه، یه جزیره‌ای جدا از بقیه سوریه، یه جزیره‌ای که طبیعی جداه و در طول تاریخ هم جدا بوده. یعنی از دمشقی که مرکز قدرته همیشه این ساحل فاصله داشته. زمان فینیقی‌ها فاصله داشته، در دوره روم فاصله داشته، بیزانس فاصله داشته، اسلام فاصله داشته، در خلافت‌های اسلامی فاصله داشته. نوار ساحلی بیش از این که به دمشق و حلب وصل باشه، به دریا وصل بوده و اون طرفی ارتباط داشته. و اینجا که فیزیکی جغرافیایی جدا هم هست، در سده‌های میانه در دوره سلجوقیان و صلیبی‌ها و اینا شد پناهگاه اقلیت‌های مذهبی مثل اسماعیلی‌ها، مثل علوی‌ها. اینا یک گروه‌هایی هستند که در دل این کوه‌ها رفتن پناه گرفتن و اونجا یه سری جوامع بسته‌ای واسه خودشون درست کردن دور از کنترل قدرت مرکزی. نه مالیات بدن، نه کسی بتونه ادارهشون کنه، نه کسی بتونه کار به کارشون داشته باشه. با یه حال خودمختاری اونجا موندن. در دوره عثمانی هم موندن. واقعا انگار حکومت مرکزی هم تصمیم گرفته بود اینا نادیده بگیره، نه مالیات بگیره، نه سرباز بفرسته اونور. اینا در حاشیه موندن اونور کوه. بعد عثمانی که تموم شد، سوریه مدرن رو میخوان درست کنن. کی میخواد درست کنه؟ فرانسه و انگلیس میخوان درست کنن. سایکس پیکو کردن و نقشه کشیدن و گفتن هر جایی چی باشه و اینا. و سوریه رسیده به فرانسویا. اینا اومدن برای اینکه قدرت اونجا درست بکنن، قدرت و دمشق رو دور زدن. با این اقلیت‌های بالای این کوه، پشت این کوه‌ها متحد شدن و اینا رو آوردن تو قدرت. در لبنان مارونی‌ها رو آوردن بالا، در سوریه علوی‌ها رو آوردن بالا. در هر دو اینا اقلیتن و چون اقلیتن ایدهشون هم اینه که خب اگر سیستم بخواد ملی بشه، اینجا اکثریت عربن و اکثریت سنی‌ان و اینا، ما شانسی نخواهیم داشت. پس به نفع ماست که این نظم استعماری رو بپذیریم. از همه بهتر واسه ما این نظم استعماری فرانسوی. به یاری، به کمک فرانسه، علوی‌های سوریه بعد از قرن‌ها از کوه‌ها آمدن پایین. فرانسوی‌ها اینا رو گرفتن، بردنشون تو ارتش سوریه. این معامله بود بین اشغالگر، استعمارگر و اقلیت محروم که اینا هر دو یه دشمن مشترک دارن. دشمن مشترکشون
قدرت سنتی در دمشق. با این معامله فرانسه کنترل منطقه رو به دست آورد، ارتش محلی رو گرفت دستش و علوی‌ها برای اولین بار در تاریخ معاصر وارد ساختار نظامی شدن و نهایتاً رفتن تو ساختار سیاسی سوریه. بعد از جنگ جهانی دوم سال 1946 3% افسرهای ارتش سوریه علوی بودن، 63 این شد 23%. سهم علوی‌ها در افسران ارتش سوریه همینطوری رفت بالا تا جایی که دیگه 1970 حکومت رو گرفتن. یکی از همین افسرهای علوی ارتش کودتا کرد و حافظ اسد حکومت رو گرفت و حکومت رو دیگه گرفت تا همین پارسال که پسرش رو برداشتن. همچنان حکومت دست خانواده اینها مونده بود، ارتش هم دست اینا مونده بود. گروهی که قرنها در حاشیه بودن به خاطر این دیوار جغرافیایی اومده بودن تو قدرت مونده بودن. پس این داستان رو ببینیم که این دردسر ریشش یه مقدار توی جغرافیاست. هنوز خیلیا اون منطقه نوار ساحلی رو بخشی از بقیه سوریه نمیبینن، اون یک پارچگی رو باهاش احساس نمیکنن. میبینی من میدونستم سوریه تیکه تیکه است و مشکل یک پارچگی و اینا داره، ولی نمیدونستم چقدر این وابسته به جغرافیاست. نوار ساحلی منبع شکاف‌های سیاسی اجتماعی عمیقه. جالبم هست 3 موج غیر مسلمون مسیحی هر 3 از این نوار ساحلی از مسیر دریا وارد قلمرو سوریه شدن. هر 3 هم اقلیت‌های ساکن این محدوده استقبال کردن ازشون، هم علوی‌ها هم اقلیت‌های دیگه. صلیبی‌ها از همینجا اومدن، فرانسوی‌ها از همینجا اومدن، در دوره معاصر روس‌ها هم از همینجا اومدن. روس‌ها هم پایگاهشون رو همینجا زدن. حالا به داستان روس‌ها هم میرسیم. ولی گرفتاری جغرافیای سوریه اینجا تمام نمیشه. داستان اینورتر هم که بریم هست. اصلا از غرب بیایم شرق، کرانه‌های شرقی دشت فرات رو ببینیم. دشت فرات کنار رودخونه فرات، جایی که زمانی قلب تمدن جهان و بین النهرین و میان رودان و اینا، امروز شده یه منطقه رو هوا که معلوم نیست مال کیه. این قدیمی ترین خشکی دنیا که روش کشاورزی کردن و اینا، و بخش شرقی سوریه هم یه مقدارشه. یه زمانی انقدر اینجا سرسبز بود بهش میگفتن جزیره‌ای بین دو رود. ارتباطش هم با شرقش بود، با دمشق نبود، در غرب با موصل بود. اصلا حاکم رقه و موصل یکی بود خیلی وقتا. جایی هم هست که در دوره ساسانی و روم خط مرزی دو قدرت بود بین شاهنشاهی ساسانی و امپراتوری روم. یعنی جنگ، یعنی قامیشلی و نصیبین که همین الان یکیشون تو سوریه است یکیشون توی ترکیه است. اینا 2 نیمه از یک شهر بودن، شهری که دژ امپراتوری ساسانی بود در مقابل روم. الان امروز با مرز بین‌المللی یکیشون افتاده این و یکیشون افتاده اون ور. اطراف اینجا هم جای زندگی اون گروهی از مردم کردها، قبایل بدوی، کوچ‌نشین‌ها، یه بخشای زندگی صحرایی که اینا پیوندی با مرکز یعنی دمشق نداشتن. دمشقی که پایتخت آرامی‌ها بود، زمان خلافت اموی بود و واقعا گره راهبردی تمدن‌های غرب آسیا بود. اینا پیوندی باهاش نداشتن، همونطوری که بعداً پیوندی با بغداد هم نداشتن، همونطوری که با قسطنطنیه هم نداشتن. هیچ کدوم این مراکز قدرت اونطوری به این دشت فرات توجه نداشتن. عثمانی هم نداشت، واقعا یه گوشه دور افتاده‌ای بود. ادارش هم سپرده بودن به قبایل محلی. این جغرافیای باز به جای اینکه پل شرق و غرب باشه، یه چیز رها شده اون وسط. و چرا اینطوریه؟ جغرافیا، یعنی جغرافیای دلیل خوبی نشون میده، میگه آقا زمین باز، خالی، مرز طبیعی مشخصی نداره. عجیب نیست که اینجا بشه محل نزاع یا محل بی‌توجهی، همینطوری بلا تکلیف و لنگ در هوا بمونه. باز دوباره همین رو دور بزنی بیای پایین، ارتفاعات جنوب سوریه، اونم باز داستان گرفتاریه. جنوب غرب چه این کوههای سویدا و دشت‌های درعا و حوران و اینا، باز دوباره یه گروهی اینجا داریم در حاشیه. البته اینا یه گروهی هستن که از قدیم به نافرمانی از مرکز معروف بودن، یه جور حاشیه دور افتاده بودن که هیچ وقت اینا هم تابع مرکز نبودن. هم دشت داره، هم کوه داره، دشتش زمین کشاورزی داره. از دوران عثمانی اینا مأمور مالیات که می اومده باش کلکل می‌کردن. کوه‌هاش هم کوه‌های سویداست که خونه دروزی هاست یا دروزی هاست. اینا کیان؟ اینا یه گروهی هستن با باورهای مذهبی خاص، بسته، موروثی، اسلامی هن، یعنی از اسلام ریشه گرفتن. ولی خب اینا یک گروهی از شیعیان اسماعیلی بودن که یه زمانی جدا شدن، گفتن امام ما رفته به غیبت و
چی و بعد دیگه جدا شدن، دیگه الان خارج حساب میشن. یه مقدار جامعه بسته دارن، جامعه قبیله محور دارن، در مقابل قدرت‌های مرکزی سرکشی میکنن و فقط هم تو سوریه نیستن، تو سوریه هستن، تو لبنان هستن، تو اردن هستن، تو اسرائیل هستن. و خب وقتی اینطوری پراکندن تو این بازی‌های منطقه‌ای نقش پیچیده‌ای هم بازی میکنن دیگه. در طول قرن 20 هم اینجا اتفاقات مهمی افتاده تو این منطقه. به چشم دولت مرکزی هم اینجا همیشه جای تهدیدی حساب میشه. یه زمانی یه ژنرالی در سوریه به قدرت رسید، میگفت سر مار در جبل الدروزه، میگفت دم مار در حلب، بدنش در حمصه، ولی سر مار اینجاست، ما سر مار رو اینجا باید بزنیم. ارتش و توپ و تانک و اینا فرستاد به سویدا و کشتار و تخریب و اینا، و آخرش هم همینا کشتنش، دروزی‌ها کشتنش. از قدرت افتاده بود، رفته بود برزیل، در تبعید بود، اونجا گیرش آوردن کشتنش دروزی‌ها. خلاصه اینکه جنوب غرب سوریه هم همینطوری خارج از مرکز و جغرافیای سخت و مردمان سخت‌تر و گرفتاری در کنترل دولت مرکزی نبوده و نیست. ولی شهرهای معروفترش چی؟ یا شهری مثل حلب. حلب هم دردسر جغرافیایی. حلب از این شهرهای قدیمی هم هست، هزاران سال نقطه تقاطع دنیا بود و اینا. چرا میگیم دردسر؟ سردرد جغرافیاییه. به خاطر اینکه بیش از این که به دمشق وصل باشه، به موصل وصله، به آناتولی و ترکیه نزدیکه. اینجایی نشسته حلب که کویر و سنگلاخ تموم میشه، جلگه‌های سبز شروع میشه، نقطه تماس بین النهرین و قلب فلات ایران و از این ور سواحل مدیترانه، بین شام و آناتولی، کنار شاهراهی که از نینوا و موصل میره به انطاکیه، میره به بیزانس، میره به قسطنطنیه. یه جور شهر بازاره، مثل یه بندریه وسط بیابون، یه چفت، یه لولای بین شرق و غرب. ابریشم ایرانی رو زمان شاه عباس اینجا می آوردن میفروختن به ونیزیا و به شرکت لوانت انگلیس و فرانسه و اینا. البته شاه عباس خودش که اومد مسیر رو عوض کرد، یه خود رونق حلب کم شد، ولی نقش تجاری مهم داشته. به جز این نقش تجاری، یه جایی بوده که سرش دعوا هم بوده. حاکمان فلات ایران اگر زورشون و دستشون تا اونجا میرسیده و حاکمان آناتولی و حاکمان دره نیل، اینا سرش دعوا داشتن. و مثل دمشق اینم از قدیمی ترین شهرهای دنیاست، چند هزار سال توش زندگی میکنن، اهمیت تاریخی داره از دوره باستان تا سده‌های میانه. و در زمان عثمانی یکی از سه مرکز اصلی ایالت شام بود. از نظر بازرگانی از دمشق هم جلوتر بود. جمعیت مسلمان و مسیحی و یهودی و کرد و ارمنی و عرب و همه جوره هم داشت، یونانی و بعدن حتی مهاجرای از بالکان، و خیلی متنوع، کلیسا داشته باشه، مسجد داشته باشه، بازار داشته باشه. و این تنوع هم که معمولا میگیم فرصت و خوبه برای رونق و چند فرهنگی و همه چی، وقتی دولت مرکزی سعی کرد هویت‌ها رو یک دست بکنه، براش شد دردسر. به خاطر اینکه اینجا بیشتر به استانبول و موصل نزدیک بود تا به دمشق، چون در طول تاریخ مدل ادارش با دمشق فرق میکرد. این شهر بازار بود که قدرتش دست بازاریا بود، دست اصناف بود، دست کسایی بود که ثروتشون به تجارت وابسته بود. تصمیمای شهر توی دارالحکومه مثلا گرفته میشد، تو کاروانسرا گرفته میشد، تو بازار گرفته میشد. دمشق دولت پادگانی بود، استیت، همه چی دست اونا بود. در حلب اینطوری نبود. این یه شکاف بزرگ فرهنگی بود، یه شکاف نهادی بود بین مدل دمشق و مدل حلب، و این خودش ریشه خیلی از مشکلات آینده بود. و این یه شکاف بزرگیه، شکافی که وقتی دولت تمرکزگرا، مرکزگرا درست میشه، این شکاف بروز میکنه، خودشو نشون میده. بعدن هم تو جنگ داخلی سوریه هم میبینیم حلب صحنه یکی از یه سری از خونین ترین نبرد هاست. نزدیک مرز ترکیه زودتر از بقیه شهرها سقوط میکنه، میفته دست مخالفین رژیم. چند وقت پیش اردوغان صحبت که میکرد، اشاره میکرد که حلب و اینا شهرهایی هستن که همیشه تو آناتولی بودن، اینا شهرهای ما بودن. یعنی اشاره هایی که به این شهرها میکنن به این خاطره که پیوند این شهرها به لحاظ تاریخی و فرهنگی، اقتصادی اینا با دمشق اونقدری پیوند قوی نبوده و نیست. Çünkü Halep iliklerine kadar Türk ve Müslümandır. Sadece biz söylemiyoruz. Tarih söylüyor, coğrafya söylüyor, hakikat söylüyor, ecdat söylüyor, Halep kalesine çekilen Türk bayrağı söylüyor. یا یه چیز دیگه ای که باز دوباره مسیرشو میشه از تو تاریخ گرفت و تو همین جنگ داخلی سوریه نگاه کرد، دالان
ناامنیه که وسط سوریه هست بین حمص و حما و ادلب. یه چیز دیگه‌ایه که باز جغرافیای سوریه رو بدونیم کمکمون میکنه بفهمیمش. یه دالان باریکه جنوب و شمال سوریه رو به هم وصل میکنه. پشت سر هم این سه تا شهر توش هستن. برخلاف دمشق و حلب اینا تاریخ پرزرق و برقی هم ندارن. اصلا این شهرها وقتی مهم شدن که سوریه شروع کرده کشور شدن و اینا شدن یه راهی که این جغرافیای پراکنده رو مثلا بچسبونه به هم، نزدیک کنه به هم. حمص مرکز صنعتی تجاری سوریه جدید باشه، حما مثلا بیشتر فاز امنیتی بگیره، ادلب هم ایستگاه آخر نزدیک مرز ترکیه نقطه حساسی بشه در بازی‌های منطقه‌ای. در جنگ داخلی سوریه همین ادلب میشه پایتخت اسلامگراهای مسلح، همینایی که نهایتاً میشن هیئت تحریر الشام و برنده جنگ داخلی میشن بعد از 11-12 سال. در طول جنگ داخلی هم این دالانی که قرار بود اتصال جنوب و شمال باشه تبدیل شد به محور ناامنی، محور مبارزه، محور نبرد. یعنی خط ارتباطی کشور شد خط گسل بین دولت و مخالفان، بین شهر و روستا، بین مرکز و حاشیه، بین یکپارچگی که روی کاغذ هنوز بود و واقعیتی که دیگه تیکه تیکه شده بود. اصلا این خط، این گسل نمونه زنده این جغرافیای تیکه تیکه‌ای شده که ایده اصلی ماست در فهم ماست از جغرافیای سوریه. و همه اینا رو که میگیم به این معنی نیست که دمشق بی مشکله. دمشق خودش میشه گفت آخرین مشکل دردسر جغرافیای سوریه است. دمشق قدیمی ترین پایتخت هنوز زنده دنیاست که همچنان تداوم سکونت داره، مرکزیت قدرت داره، هزاران سال سرپاست و اینا. بی خودم نیست، فقط به خاطر دیوار و دژ و پادشاه و اینا نیست. موقعیت جغرافیاییش در واقع برگ برندش بوده. دمشق وسط یه دشت خشکیه در حاشیه بیابان، ولی دورش یه هلال سبز طبیعی داره. یعنی در دامنه کوه شهر ولی یک نوار، یک کمربند سبزی به نام قوطه ازش داره محافظت میکنه و تأمینش میکنه. منتها پس چرا میگیم دردسره؟ به خاطر اینکه این شهر خیلی وابسته است به این منطقه محدود، هم برای امنیتش هم برای تأمین آب و غذاش. یعنی وقتی ناآرامی برسه به اونجا، جنگ اگر برسه به اینجا، دمشق رو میتونه خفه کنه. البته در حکومت ناکارآمد مشکلات معمولاً خیلی قبل از اینی که آشکار بشن شروع شدن. دمشق رو خیلی قبل از جنگ داخلی با رشد و گسترش بی برنامه کشیدن اصلا شهر رو به دل قوطه. همین باغ‌ها و کانال‌های آب خشک شدن. اینا شدن پناهگاه ایدئال بعداً در طول جنگ برای چریک‌ها و مبارزین جنگ داخلی و مخصوصاً که ساکنین حومه سنی و روستایی و اغلب فقیرتر از شهر هم بودن. تضاد داشت با دمشقی که دولت پادگانی امنیتی نظامی داره ادارش میکنه و این فاصله اجتماعی سیاسی وقتی رسید به جنگ داخلی ترکوند این جغرافیای اطراف دمشق رو. بدنا نغادر الغوطة. شو بدنا نقول؟ نحن غادرين الغوطة ما بعرف شو بدنا الله يلعنها بالغوطة. یعنی دونه دونه اطراف سوریه رو میبینیم. جغرافیای سوریه نفرین شده است به این معنی که ملت شدنش رو خیلی سخت‌تر کرده. یه طوری کرده که اینا جزیره های جدا از هم کنار هم شدن و وصل شدنشون به هم بسیار بسیار سخت شده. نفرین جغرافیاش فقط تو کوه و رود و بیابونش نیست، تو تیکه تیکه بودن تاریخ و زندگی مردمم هست. و وقتی که اینو میفهمیم سوال میشه این که خب اگر این سرزمین اینقدر تیکه تیکه است، کی چطوری همه اینا رو به زور کنار هم گذاشت؟ اصلا چی شد که یک کشوری به اسم سوریه درست شد؟ این داستان پرده بعدی. پرده سوم داستان از استعمار تا جمهوری رو ببینیم. تا اینجا دو تا گرفتاری بزرگ سوریه رو دیدیم، در تاریخش و در جغرافیاش. نفرین جغرافیا رو دیدیم کنار تاریخ دیرینه اشغال. حالا اول قرن 20 سوریه داره میره که بشه یک کشوری. امپراتوری عثمانی بوده، فرو پاشیده. یعنی وسط جنگ جهانی اول سایکس و پیکو دیپلمات‌های انگلیسی و فرانسوی نشستن و نقشه کشیدن و شام و بین النهرین و اینا رو همه رو پنگ کردن رو میز، با خطکش مرز کشیدن و بعد جنگ که تموم شده
این نقشه قایمکی شده واقعیت. بلاد و شام تقسیم شده، شمال شام شامل سوریه رسیده به فرانسه با اسم محترمانه مندیت، در واقع یعنی اشغال فرانسه شده. فرانسه یه کاری که کرد این که این قلمرویی رو که گیرش آمده بود 6 تیکه کرد واسه اینکه احساس ملت واحد بین اینا درست نشه، یا حالا اگرم نگم واسه اینکه به هر حال نتیجهش این بود که احساس ملت واحد بین اینا درست نشد. 6 تا منطقه شد، دمشق و حلب و علوی‌ها و دروزی‌ها و هر کدوم یک مقدار استقلال زیر نظر مثلا دولت سوریه، بقیه رو مثلا جدا کرد. یه بخشی مناطق مسلمون نشین و عرب نشین رو وصل کرد به منطقه مسیحی نشین، اینا رو کرد مثلا لبنان بزرگ، بخش دیگه هم موند بعداً رفت دست ترکیه. این دوتا خودشون زخم‌های عمیقی شدن، لبنان و اون اسکندرون زخم‌هایی شدن که همچنان بر تن این ملت نحیف سوریه هست. همین که مثلا بیروت از دمشق جدا شد به هویت تاریخی اینا یه ضربه اساسی زد. مرز جدید، خانواده‌ها، قبایل، شهرهایی که واقعا بیروت و دمشق جدا از هم نبودن در طول تاریخ جدا شدن و ریشه خیلی از تنش‌ها و دخالت‌های نظامی آینده هم همین شد. این طرف هم داستان شاخ اسکندرون گرفتاریش از همونجا پیش آمد با ترکیه. فرانسه اومد این بندر استراتژیک حلب رو، شاخ اسکندرون رو داد به ترکیه، منطقه‌ای که بیشتر جمعیتش عرب بودن و علوی سوریه بودن و از نظر اقتصادی فرهنگی اینا هم با حلب پیوند داشتن. با جابجایی اجباری جمعیت و به مرور تبدیل شد به استان هاتای در ترکیه. از نظر سازمان ملل هنوز انگار مال سوریه است، ولی خب تو ترکیه است و از اختلافات مرزی که اینا با هم دارن دیگه. یعنی اون تاریخی گرفتار و اون جغرافیای مسئله دار و اینا، وقتی دولت شدم هی مسئله های جدید اضافه شد. با همه این چالش‌ها ولی به هر حال شد یک کشوری. 1946 یک کشور مستقل عربی درست شد که سوریه، بعداً هم شد جمهوری عربی سوریه دیگه. ولی حالا دیگه فشار بین‌المللی و بریتانیا و آمریکا و مبارزات داخلی و اینا و گفتیم عربستان هم با روزولت وقتی دیدار کرد ملک عبدالعزیز میگفت آقا این که سوریه بشه یک کشور عربی و خلاصه نهایتاً شد یک کشور عربی. از اون موقعی که کشور شد 25 سال اینا زدن تو سر کله هم، جنگ و کودتا و اینا بالا و پایین و اینا، تا نهایتاً یکی اومد بیرون که تونست بشینه در قدرت، همین آقای حافظ اسد پدر بشار. حالا این 25 سال خودش خیلی طوفانیه، کار نداریم به وضع جامعه و جغرافیا و تاریخش اینا یک کنار. اینا جلوی اسرائیل هم شکست بدی خوردن، رفت واقعا تا مرز فروپاشی. بعد جامعه رسید به جایی که میتونیم بگی 3 تا گزینه مطرح شدن توش، 3 تا ایدئولوژی میتونیم بگیم تو سوریه کم کم آمدن بالا و تو اون سالها آدمای مختلفی رو میبینیم که تفنگ میگیرن دستشون، هر کدوم یکی از اینا رو میخوان به عنوان راه حل سوریه بذارن رو میز. یه سریشون اسلامگران، یه سریشون ایدئولوژی‌های چپ و سوسیالیستی دارن و یه گروهی هم ناسیونالیسم سکولار عربیه داستانشون. هر کدومشون هم یه داستانی میگن از تاریخ سوریه. اسلامگراها میگن هویت اصلی سوریه اسلام، حکومت باید بر پایه شریعت باشه. مخصوصا تو این دالان ناامنی اینا پایگاه خوبی دارن بین بازاریا، تو طبقه متوسط سنتی شهری اینا طرفدار دارن، ولی همه طرفدار اینا نیستن. یه گروهایی رو اساسا نتونستن جذب کنن، از جمله طبقه متوسط جدید درس خونده. برای اینا قصه اینا جالب نیست. اقلیت‌های مثل کرد و ارمنی و مسیحی عرب و اینا رو هم نتونستن، اینا دولت سکولار می‌خواستن. روستایی‌های کشاورز رو هم اینا نتونستن دلشون رو به دست بیارن. برای همین این گفتمان اسلامگرایی و اینا اون موقع خیلی موفقیت نداشت. ایدئولوژی‌های چپ و سوسیالیستی هم اینا هم زمینه خوبی داشتن. جامعه بحران اقتصادی داشت، نابرابری شدید داشت، مخصوصا تو روستاها و اینا هوادار پیدا کردن، ولی اینا هم مخالف داشتن. هم اسلامی‌ها مخالفشون بودن، هم یه مشکل دیگه که داشتن این بود که اینا از تقسیم فلسطین حمایت می‌کردن. چپ‌ها اینطوری بودن. در نتیجه جامعه به اینا هم اقبال خوبی نشون نمیداد. اینطوری شد که تو این 3 تا موفق‌تر از همه ناسیونالیسم سکولار عربی بود. اون چیزی که دیگه تبلورش توی ایدئولوژی حزب بعثه. موفق ترین جنبش سوریه بود. ناسیونالیسم عربی رو دوخت به سوسیالیسم. وحدت، آزادی، سوسیالیسم شعارشون بود. میگفتن عرب‌ها یک ملت واحدن که اینا رو امپریالیسم اومده
مصنوعی تیکی تیکی کرده، دولت‌های مختلف کرده. ما بالاخره باید اون یکی بودن و باید حواسمون بهش باشه. هویت یک پارچه عربی پان عربیست. حالا اینطوری نبود که این سه تا بیان مناظره کنن، مثلا مردم رأی بدن ما این گفتمان رو بیشتر دوست داریم. اینا 20 سالی عصر طلایی کودتا داشتن. هر چند سالی بار یک کودتای نظامی میشد در سوریه. همسایه‌ها هم هر کدوم یه جوری توی بازی بودن، اردن و عراق و ترکیه و اسرائیل بعدن و همه اینا توی زمینه جنگ سردی که توش هیچ تنشی محلی و منطقه‌ای نمیمون، تبدیل میشد به یه بازی بزرگی ابرقدرت‌ها بیان وسطشو. اینا ولی کوبیدن، هی این اومد بالا اون اومد بالا، شوروی اومد، آمریکا میومد مثلا می‌خواستش که اینا رو به پیوندونه به پیمان بغداد تو دیوار دفاعی جلوی شوروی نرفتن. کم کم دیگه واضح شد که دمشق داره میره سمت مصر، جمال عبدالناصر و شوروی حتی یه مدت هم با مصر اصلا یکی شد و یک کشور شد و اینا. و بعد حافظ اسد آمد بالا و 30 سال آخر قرن 20 ایشون نفر اول سوریه بود. نظامی بود، با مشت آهنین آمد بالا و سعی کرد یه راه حلی داشته باشه، هم واسه این پراکندگی، واسه مشکلات داخلی، و هم یه راه حلی برای تنازعات منطقه‌ای سوریه با کشورهای اطرافش، هم کشورهای عربی در با یه خورده فاصله ایران و در کنارش البته اسرائیل. با کودتا هم آمد بالا. در واقع سوریه در یه جنگ در مقابل اسرائیل 1967 شکست بعدی خورد، بلندی‌های جولان رو از دست داد. اسد یک افسر علوی تبار که از دوره قیمومیت فرانسه اومده بود تو ارتش و پله‌های ترقی رو طی کرده بود و اینا، آمد بالا و یه حکومت تک حزبی روی ساختار امنیتی نظامی با سرکوب سیاسی شدید، تبعیض گسترده به عنوان نماینده از اقلیت قدرت خودش رو سفت کرد. سیاست خارجی که در پیش گرفت از اون شعارهای حد اکثری که رهبران عرب بعضا میدادن خیلی واقع بینانه تر بود. یعنی چی؟ یعنی دنبال اسرائیل رو نابود میکنیم و اینا نرفت. یک متحدایی پیدا کرد، با مصر و شوروی متحد شد، یک جنگ محدودی کرد برای پس گرفتن جولان که البته موفق نبود کامل، ولی بالاخره اون تحقیر 1967 رو یه مقدار جبران کرد و اینطوری اسد به عنوان یک رهبر توانمند واقع بین دیده شد. داخلم اقتصاد خود بازتر کرد، با کشورهای عربی محافظه‌کار ارتباط گرفت، بعد شد خط مقدم جبهه عربی، یه خورده پرچم اینطوری برداشت، کمک‌های مالی اومد، سکولاریسم تند حزب بعث رو البته تعدیل کرد، یه خورده از خودش چهره مذهبی نشون داد. گفتم اون گروه‌های مختلف بودن که اینا هر کسی یه چیزی رو می‌خواستن. اینطوری یه خود رضایت طبقه متوسط رو گرفت، طبقه بازرگانا رو حتی به دست آورد، یه بخشایی از مخالفین رو آورد جذب کرد، جبهه پیشروی ملی درست کرد، National Progressive Front، و تقریبا بقیه رو آورد تو. اخوان المسلمین و اسلامگراها و اینا نیومدن، البته اینا از این ملی شدنهای اقتصاد ضرر کرده بودن و موندن. اینا مخالفان اصلی اسد موندن. البته این ثبات و قدرت اسد یه مقدار به هم خورد. بعدن رفت در جنگ داخلی لبنان به نفع مسیحی‌ها علیه فلسطینی‌ها دخالت کرد. تانک‌های سوری در بیروت رفتن لوله‌هاشون رو گرفتن سمت فلسطینی‌ها که خب اصلا هم با شعارهای پان عربیست در تناقض بود، هم با اون داستان حمایت از فلسطین. مشروعیت اسد یه مقدار رفت زیر سوال، مخالفینش هم صداشون رفت بالا و اسد هم رفت سراغ اون کاری که بلد بود و به نظرم میرسید که را دستش همونه، سرکوب شدید. اخوان المسلمین اصلا عضو شدن در اخوان المسلمین گفتن این اعدام داره. کلا هم اینطوریه که در تاریخ سوریه هر شکستی در پروژه های ملی، چه در میدان جنگ با اسرائیل چه در باطلاق لبنان، شکست اینطوری یعنی مشروعیتش حکومت از دست میده و اینطوری اون ائتلافی که میتونیم بگیم به دست آمده بود از دست رفت و از این ور سرکوب هم شدید و شدیدتر شد. مشروعیتش رو هم طبعا اینطوری از دست داد بین گروه‌های زیادی از مردم. تا همینجا ولی قصه هایی که گفتیم دیدیم که چقدر کشورهای اطراف رو تاریخ سوریه اثر دارن. پرده چهارم رو بذاریم مثلا داستان پیوند ایران و سوریه رو ببینیم. ایران هرچند همسایه سوریه نیست ولی رابطهشون با هم رابطه خیلی مهمیه. هر کشوری بالاخره تاریخش تا حد زیادی شکل گرفته است از ژئوپلیتیک اطرافش دیگه، طبعا متأثر از ژئوپلیتیک پیرامونش. ولی درباره سوریه‌ای که گفتیم
واقعا انسجامش کمه، جغرافیاش اونطوره، تاریخ مستقلش خیلی کم سابقه است، این تاثیرپذیری خیلی بیش از اینه. یعنی اصلا انگار تاریخ این کشور رو پیرامونش داره رقم میزنه. پیرامونم نه فقط همسایه های سوریه، نه فقط غرب آسیا، همسایه ها دورترش هم هستن، ایران هم هست. حالا رابطه ایران و سوریه رو ما بهش عادت کردیم که صد دهه 60 رابطه خیلی قوی بوده، به نظرمون بدیهی میاد، ولی رو کاغذ که نگاه کنیم رابطه بدیهی نیست دیگه. اختلاف زبانی، اختلاف مذهبی، اختلاف منافع زیاد دارن. این شراکت چطوری درست شد؟ شراکت بیمیل اصطلاحاً reluctant collaboration، مثلا دهه 70 که درست شد که اصلا حکومت شاه بود، منطق جغرافیایی که نداشت، هیچی منطق مذهبی و فرهنگی هم نداشت. چرا درست شد؟ زمان شاه رابطه محتاطانه ای داشته. البته شاه خب کنار آمریکا بود، اسد گرایش به شوروی داشت، ولی یه چهره کلیدی این رابطه رو تبدیل کرد به یک مثلث پیچیده. موسی صدر، ایرانی الاصلی که روحانی ایرانی که رهبر شیعیان لبنان شده بود، پیوند محکمی داشت با حافظ اسد و تلاش کرد که بین ایران و سوریه رابطه برقرار کنه و تا حدی هم موفق شد. البته همیشه سایه کشورهای دیگه چه لبنان چه عراق روی این رابطه افتاده بود. یه بار حافظ اسد به منصور قدر سفیر ایران در اردن گفتش که فکر کنیم میز عراق ما داریم از بالا سر عراق با هم دست میدیم و واقعا هم درست بود. رو نقشه هم مشخصه دیگه، یه خورده جای عجیبیه. ولی نکته اینه که اصلا این رابطه متأثر از رابطه دینامیک رابطه ایران و عراق بود. و حالا این خاطرهایی که گفتم خیلی جالبه، چون قدر و صدر دو تا آدمی بودن که چهره مقابل همدیگه بودن و دشمن همدیگه هم بودن و اینا هر دوشون ایران رو با سوریه پیوند دادن. یکیشون میتونیم بگیم ایران قبل از انقلاب رو، ایران پهلوی رو با سوریه پیوند میخواست بده و داد، و صدرم میتونیم بگیم که لینک ایران بعد از انقلاب و جمهوری اسلامی بود با سوریه تا حدی، در حالی که این دوتا آدم با همدیگه خیلی متفاوت و بلکه در مقابل همدیگه بودن، قطعا بودن. حافظ اسد هم دنبال این رابطه بود به خاطر اینکه با عراق مشکل داشت. در این نهار من بودم و رفعت اسد و حافظ اسد و احمد اسکندر وزیر اطلاعات. گفتش که ما با رژیم فعلی عراق مخالفیم و این رژیم باید ساقط بشه و این کار حال ازت میتونم. گفتم نه، ما نمیخوایم شما بکنید، ما میکنیم ولی شما به ما کمک بکنید و ما متقابلا میتونیم برای شما مفید باشیم. ما در زینبیه رو میبندیم، تمام آخوندها رو میکشیم، تمام نوارا رو جمع میکنیم. سید موسی صدر هم اول تابستون در صحنه سیاست لبنان نخواهد بود. عراق هم البته حکومت بعثی بود، ولی خب مشکل حافظ اسد با عراق بود و متحد میخواست علیه عراق. شاه با احتیاط حمایت میکرد ازش. حتی بعد از جنگ 1973 مجروحای سوری رو آوردن در ایران کمک کردن، از قطعنامه‌ای که خواستار آزادی افسران سوری بود حمایت کرد ایران. اینا اوج رابطه هم وقتی بود که دیگه 1975 حافظ اسد آمد تهران، هنوز زمان شاهیم دیگه، 4 سال قبل از انقلاب. ما چون داستان رابطه ایران و عراق رو هم ویدیوشو ساختیم، میتونیم الان اینو بندازیم رو اون تایملاین و بفهمیم که علت نزدیک شدن حافظ اسد به ایران، یا حالا علت هم نگیم، باز دوباره همزمان با بالا رفتن تنش بین رابطه ایران و عراق. یعنی اون تنش که بالا رفت سوریه به ایران نزدیک شد، نه به خاطر خود ایران، به خاطر مشکلش با عراق. و نشون که وقتی که رابطه ایران و عراق شروع کرد به خوب شدن، وقتی قرارداد الجزایر بسته شد، سوریه نگران نفوذ منطقه‌ای عراق شد. رابطش با شاه و رابطش با ایران یه خورده سرد شد اون موقع، و این رابطه که سرد شد، فضای سیاسی سوریه چرخید به نفع مخالفین شاه، مساعد شد، اصلا اسد متحد شد با دشمنان ایرانی شاه. و اون دشمنان ایرانی همونایی که بعداً به حکومت رسیدن. یعنی اون اتحادیه که هنوز هست، هنوز بین حکومت، یا تا چند ماه پیش بود، بین حکومت روسیه و حکومت جمهوری اسلامی در ایران. قبل از انقلاب وقتی رابطه حافظ اسد با شاه به هم خورد، سر البته چند مسئله فلسطین و مسئله عراق و مسائل دیگه، سوریه تبدیل شد به پایگاهی برای اپوزیسیون شاه. نزدیکان آیت الله خمینی خیلیشون رفتن از سوریه گذرنامه میگرفتن
با گذرنامه سوری این ور اونور میرفتن و نتیجه این تحولات خودشو در فوریه 79 نشون داد. همون زمان انقلاب بعد از انقلاب سوریه اولین کشور عربی شد، سومین کشور دنیا بود که جمهوری اسلامی رو به رسمیت شناخت و فقط هم این به رسمیت شناختن نیست دیگه، اصلا انقلاب 57 شد یک نقطه عطفی در رابطه ایران و سوریه. حافظ اسدی که دنبال متحد بود در منطقه، مخصوصا وقتی مصر رو هم بعد از پیمان صلح با اسرائیل از دست داده بود، بیشتر نزدیکتر شد به ایران. ایران هم سوریه رو پلی میدید که ارتباط بگیره با شیعیان لبنان و تو این دوره آدمای قدرتمندی در ایران هم خیلی حامی این داستان بودن، مثل چمران که دیگه بعد از دزدیده شدن صدر جای اونو گرفته بود در لبنان. ولی نکته اینه که تو این دوره نگاه کنی منفعت داخلی مشترکی ندارن که به هم نزدیکشون کنه، هر کدومشون برای اهداف منطقه‌ای خودشونه که نیاز دارن به دیگری. واسه همینه که میگم یک رابطه بیمیل، یه شراکت ناخواسته است. اختلاف ایدئولوژیک عمیق دارن، اون سکولار، این جمهوری اسلامی، ولی شراکتشون ادامه پیدا میکنه. اون علوی داره در سوریه با اکثریت سنی مشکل داره، ولی از ایران شیعه حمایت میگیره که جایگاهش رو در منطقه تثبیت بکنه، سفت بکنه. پایه همکاری دشمن مشترکه و ثابت میکنه این به ما که گاهی منافع ژئوپلیتیک حتی میتونن بر اختلافات ایدئولوژیک غلبه کنن و یه شراکتی درست کنن که در نگاه اول منطقی به ذهن نمیاد. البته این شراکت خب خیلی فصلهای مهمی داشت. در جنگ ایران و عراق سوریه ائتلاف استراتژیکی با ایران داشت. خیلی تصمیم بحث برانگیزی گرفت سوریه که بیاد از ایران حمایت کنه. قومی، فرهنگی، تاریخی، ایدئولوژیک با عراق خیلی نزدیکتر بود، ولی در برابر عراق عرب بعثی اومد کنار ایران غیر عرب ایستاد و هزینه سنگینی هم برای این تصمیم داد. بین کشورهای عربی منزوی شد و به ایران هم خیلی کمک کرد. خط لوله کرکوک بانیاس عراق رو سوریه بست و بغداد رو از یک درآمد خیلی مهم و بزرگی محرومش کرد. یا موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد ساخت شوروی رو سوریه به ایران داد که ایران تونست باهاشون بغداد رو بزنه، کرکوک رو بزنه، بصره رو بزنه. حمایت‌های سوریه از ایران در جنگ واقعا حمایت‌های مؤثری بود. منتها هرچند در ظاهر استراتژیک بود، در واقع به خاطر منافع تاکتیکی بود که در یک مقطع زمانی ساخته شده بود. در طول زمان هم نگاه کنیم توی مقاطع خاصی این رابطه کار میکرد و وقتی شرایط عوض میشد مدل رابطه هم باید تغییر میکرد. پیوند پایداری نبود و نتیجه این رو جلوتر میبینیم. وقتی که گرد و خاک جنگ داخلی سوریه میشینه میبینیم که چرا میگیم که این تاکتیکی بود. ما البته داستان سوریه رو میخوایم تا همون آخر قرن 20 بگیم که میشه آخر حافظ اسد و دیگه وارد قرن 21 و بشار و جنگ داخلی و اینا نمیخوایم بشیم. این خیلی موضوع پیچیده واقعا توی این ویدیو جا نمیشه. ولی واسه اینکه ببینیم این چالش‌های خارجی چیه، یک نگاهی به این جنگ داخلی لازمه. با همه این داستانایی که گفتیم معلومه که سوریه انبار باروتی که سالها زیر آفتاب و خشکسالی و بی‌توجهی و اینا مونده. جامعه پر فقر و بیکاری و حاشیه نشینی و همه جور مشکل جمع شده. مشکلات حالا زیست محیطی اقلیمی هم بهش اضافه شده یا بدترش کرده و دیگه جرقه میخواد که منتشر بشه و جرقه شد بهار عربی. این نسیم بهار عربی که وزید، این انبار بارود آماده انفجار. منتها انفجارش در سوریه برعکس تونس و مصر بود. اینجا به جای اینکه انقلاب بشه شد یک جنگ داخلی تمام عیار که به یک معنی تا امروز هم ادامه داره و سوریه رو تبدیل کرد به یکی از ویران کننده ترین تراژدی های قرن 21. داستانش اینطوری نیست که مردم ریختن تو خیابون، دولت سرکوب کرد، جنگ داخلی شد. نه، سوریه واقعا از اولم زمین بازی بزرگی بود که گفتیم
تیم نداشت خودش، معمول بود در طول تاریخ. دیدیم دیگه، این همه نمونه هاشو دیدیم که دیگران در اونجا می‌جنگیدن و بهار عربی به اینجا که رسید انگار رسیده باشه به یک آزمایشگاه ژئوپلیتیکی که هر قدرت بزرگ و ابرقدرت و قدرت منطقه‌ای بخواد بیاد اون نسخه خودش رو، ایده خودش رو از خاورمیانه اینجا یه تستی بکنه، یه دور اینجا امتحانی بره ببینه چی میشه. ترکیه یه جور، عربستان یه جور، آمریکا اسرائیل یه جور، روسیه یه جور، ایران هم یه جور. اردوغان در ترکیه رویای نو عثمانیگری داشت و داره احتمالاً. شامات همه رو در عثمانی میدید و یه سری از این شهرهای سوریه رو ترکا عادت دارن که به لحاظ تاریخی در کنترل خودشون ببینن. در اردوغان هم عمق استراتژیک خودش رو در خاک سوریه میدید، میگفت ترکیه باید در همسایه ها نفوذ کنه که امنیتش رو بتونه تضمین کنه و سوریه بهترین فرصت بود. اول شد حامی مخالفین اسد، بعد شد کانال انتقال سلاح، نهایتاً هم با عملیات‌های نظامی مستقیم اصلا رفت که مناطق مرکزی رو بگیره و کنترل کنه، هم برای اینکه نفوذش رو زیاد کنه، هم برای اینکه نظر کردهای سوریه قدرت بگیره. حتی میشه داستانهای ترکیه رو برد عقب‌تر توی سیاست‌های هیدروپولیتیکی، سیاست‌های آب، اوکراینی آب میگن، نمیدونم چی میگن، دید که چطوری باعث تشدید خشکسالی در سوریه شده. چون از عوامل زمینه‌ساز بحران در سوریه مسائل اقلیمی و مهاجرت کشاورزا و بیکاری و این چیزایی که اثر گذاشت روی به وجود آمدن و اون شکلی شدن داستان بهار عربی در سوریه دیگه. یعنی چی سیاست هیدروپولیتیکی میگیم؟ مثلا مثالی که میخوایم بزنیم چیه؟ این که رفتن رو فرات سد زدن اواخر دهه 90 میلادی، رو فرات سد زدن و جزیره که گفتیم سرسبز بود و چی بود و اینا خشک شد. کشاورزا بی زمین، بیکار، ناراضی راهی شهرهای بزرگ شدن در جستجوی کاری که نیست. و میشه تصور کرد که این مهاجرت‌ها چه تنش اجتماعی و اقتصادی درست میکنه در مراکز شهری دیگه. اینا همه زمینه‌هاییه که اون بهار عربی وقتی میرسه به سوریه تبدیل میشه به اون جنگ داخلی. یا عربستان و البته قطر، اینا توی ترکیه نسخه خودشون رو امتحان کردن، نسخه پول و اسلحه، میلیاردها دلار خرج کردن گروه‌های مختلف مخالف اسد رو تجهیز بکنن که محور شیعه رو محدود کنن، نفوذ ایران رو جلوشو بگیرن. حتی با پروژه محرمانه آمریکایی که برای انداختن اسد بود، آمریکای اسرائیلی، با حمایت اینا اجرا شد، تأمینش رو اینا انجام دادن. پروژه‌ای که میگن نتیجه شد مسلح شدن جهادی‌ها، نتیجه شد بی‌ثباتی پایدار در سوریه. البته اینم باز میشه برد عقب و میشه نگاه کرد که از 2006 شروع شد، وقتی که عربستان رفت در سوریه با بشار و ترکیه همدست شدن که در عراق حکومت شیعه درست نشه برای اینکه جلوی نفوذ ایران رو بگیرن. و اون موقع بشار هم با اینا همکاری کرد، ولی بعدن همین گروهایی که اینجا درست شدن در یک حرکت بومرنگی برگشتن شدن نیروهای مقابل بشار. اون مساجد سوریه شدن پایگاه‌های سلفی‌ها علیه خود بشار اسد. آمریکا هم بودی بازیگر اصلی این جنگ. البته که آمریکا بود. آمریکا و اسرائیل رو اینجا دیگه شریک می‌بینیم، چون آمریکا در واقع بازی اسرائیل رو انجام میداد، منافع رو نمیشه واضح گفتش که کجا با اسرائیل بود کجا آمریکا بود. تو این جنگ سوریه بازی آمریکا بیشتر جنگ اینطوری بود که هدفش هماهنگ شده با اسرائیل بود. میشه البته اینو مفصل‌تر دید، در این قالب دید که آمریکا میخواست از منطقه خارج بشه، بره سمت شرق آسیا. اسرائیل احساس خطر میکرد که اگه آمریکا بره تکلیف ما اینجا چی میشه و دنبال این بود که حضور آمریکا رو طولانی‌تر کنه یا نظم منطقه رو طوری عوض کنه که اگه آمریکا رفت احساس خطر نکنه. و جنگ سوریه میشه یکی از اون جنگ‌های پرشمار منطقه که آمریکا به خواست اسرائیل واردش میشه. اینجا در راستای این هدف با همکاری کشورهای منطقه میرن برای انداختن اسد از 2011 که نهایتاً هم بعد از 14 سال و چقدر ویرانی و کشته و خرابی و آواره و بدبختی موفق میشن. یعنی بعد از 14 سال جنگ داخلی پیروز میشن، سلفی ها، جهادی ها پیروز میشن، متحد آمریکا هستن و حکومت از اسد منتقل میشه به متحدان آمریکا. روسیه هم توی این بازی بود. روسیه هم به عنوان روسیه پوتین هم البته که وارد این جنگ شد، هم پوتین دنبال یه فرصتی بود که نشون بده روسیه یه بازیگر مهم جهانیه، هم یه فرصت خوبی بود برای زنده کردن پیوندهای قدیمی. روسیه از دهه 70 از زمان شوروی در واقع
پایگاه داره در طرطوس، پایگاه روسیه است در مدیترانه، در کنار مدیترانه. چون روسیه بخواد به مدیترانه دسترسی داشته باشه باید از اون گلوگاه‌هایی رد بشه که دست ترکیه است و این یعنی همش باید کلیدش دست اردوغان باشه، دست ترکیه باشه. این میدونیم دیگه، رقابت منطقه‌ای روسیه و ترکیه داستان امروز و اینا نیست دیگه. ما تو تاریخ امپراتوری ها و داستانا دیدیم که این داستان چند قرنیه. و حالا اگر روسیه بتونه بدون نیاز به ترکیه و اون تنگه های بوسفور و داردانل و اینا پایگاه داشته باشه کنار مدیترانه، این خیلی ارزشمند و طرطوس اون پایگاه بود برای روسیه و هست. بعد از شوروی هم شد یک نقطه کلیدی برای حفظ نفوذ روسیه در خاورمیانه و ورود به آبهای آزاد، اسکله عمیق مناسب نفتکش، مناسب کانتینری و تو جنگ هم پشتیبان لاجستیک منبع تامین نیازهای ناوگان دریایی و هوایی روسیه است در عملیات حفظ اسد. و اصلا سوریه برای پوتین بلیت ورود دوباره به صحنه غرب آسیا بود. اومد قاطع از اسد حمایت کرد که نشون بده که هنوز یک بازیگر کلیدیه در معادلات جهانی. و البته بازیگر دیگری که تو این بازی بود و داستانش برای ما دیگه از همه آشناتره ایران بود که با یک هدف اعلام شده ثابت از اول تا آخر بازی موند و اونم این بود که بشار اسد باید بمونه، به هر قیمتی بشار اسد باید بمونه. و این خب در تقابل واضح بود با برنامه آمریکا که اساساً دنبال انداختن بشار اسد بود. یعنی معلوم بود که دیگه اینجا هیچ جور مصالحه‌ای نمیتونه درست بشه. ایران در سوریه، در اون لابراتواری که میگم، در اون آزمایشگاهی که به وجود آمده بود، مدل جنگ نیابتی فراملی رو آزمایش کرد روی زمین. نیروهای نیابتی، حالا نمیدونم نیابتی اسم پالیتیکلی کرکتش نیابتیه یا چیه، ولی به هر حال نیروهایی که برای ایران می‌جنگیدن دیگه، از عراق و افغانستان و پاکستان و حزب الله لبنان و اینا وارد جنگ می‌شدن با فرماندهی مستشارای ایرانی. جایی بود که ایران اون استراتژی محور مقاومت رو به صورت عملی پیاده کنه و واقعا تبدیل کنه این سوریه رو به محور، به لنگر محور مقاومت یا حالا هر چیزی که هست، به اون حلقه وصل در واقع. منتها این یه زمانی اوج گرفت، بعد موج اولش آروم شد. یعنی 2018 به نظر میرسه که ترکیه و عربستان خودشونو کشیدن کنار، دیدن هزینه‌های این جنگ‌های نیابتی خیلی زیاده. میگم آزمایشگاه بود دیگه، آزمایشگاهی بود که داشتن یه چیزایی رو امتحان میکردن. اینا این فلکسیبیلیتی رو داشتن، این انعطاف پذیری رو داشتن که بگن بسیار خوب، ما از این بازی میکشیم کنار. دیگه منابعشون رو هزینه این داستان نکردن از جایی به بعد، ولی ایران ادامه داد. ایران موند توی بازی با استراتژی که تهش واقعا معلوم نیست که چی بود. یعنی هدف نهایی ایجابیش رو هنوزم خیلی خوب نمیبینی که کسی بتونه توضیح بده. یه هدف داشت که مثلا موفق شدن در حفظ اسد بود که تا یه جای موفق بود تا روزی که دیگه نبود دیگه، ولی اینکه حالا بمونه بعدش چی بشه هنوزم میگم توضیح چیزی نداره. خیلی نتیجهش برای سوریه 500,000 کشته بود. دخالت این همه کشورها و این آزمایشگاه شدن و کشورهای دور و نزدیک و قدرت‌های مختلف و اومدن، میلیون‌ها آواره بود. شهرهایی بود که با خاک یکسان شد. کشوری بود که تکه تکه شده تر از قبل شد. حتی قبل از اینکه بشار اسد بیفته تکه تکه بود. یه بخشی دست اسد بود، یه بخشی تحت کنترل ترکیه بود، یه بخشی دست کردا بود با حمایت آمریکا. داستان جنگ داخلی ساده نیست، میگم یک آزمایشگاهی واقعا و خیلی پیچیده تر از این حرفاست. بهتر اینطوری ناقص واردش نشیم. از اسرائیل گفتیم، از این بازیگرای منطقه‌ای که گفتیم، از روسیه تا آمریکا، اروپا و بقیه داستان. برای ما اون چیزی که مهم بود ریشه تاریخی و جغرافیایی داستان بود و اینکه ببینیم که در طول تاریخ انگار سوریه اینطوری بوده. یعنی یه سرزمینیه که مسیرش رو پویایی سیاست‌های بومی تعیین نکرده، indigenous politics dynamic تعیین نکرده. اینو مردم این سرزمین اثرگذاریشون روی مسیری که کشور داره میره خیلی کم بوده. اون چیزی که بیشتر از همه اثر گذاشته قدرت‌های بیرونی بودن، چه وقتی که قدرت‌های بیرونی میشن اشکانی و روم و شاهنشاهی ساسانی و بیزانس و اینا، چه امروز
که میشه اسرائیل و عربستان و ترکیه و روسیه و آمریکا و ایران و قطر و اینا میشه. سوریه یه جایی انگار که اصلا ایده های ژئوپلیتیک و رویاهای امپراتوری ها و جنگای نیابتی و حتی قاچاق مواد مخدر وارد این داستان و تأمین مالی این گروه ها و دولت در زمان جنگ داخلی و اقتصاد سوریه و اینا هم نشدیم. ولی واقعا یه چیزی که همه اینا قاطی شدن، ترکیب شدن، یکی از تاریک ترین صفحات تاریخ معاصر رو درست کردن و آزمایشگاهی که هنوزم در حال کاره. برای همین حالا پرده هفتم بذار اصلا بریم با نگاهی به آینده ببندیم ویدیو رو، به خاطر اینکه این داستان دشواری ها و اینا رو گفتیم و اینا هنوز ادامه داره. آخر دسامبر 2024 مثلا میشه 8 ماه پیش 9 ماه پیش بشار اسد بعد از 10 سال جنگ داخلی 11 سال جنگ داخلی افتاد، فرار کرد، یه شبه به نظر میرسه و رژیمش فروپاشی که مثل همه چیزهای دیگه یه شبه است، ولی در واقع یه شبه نیست دیگه. سالها تنش، سالها اختلاف داخلی، تغییر آرایش قدرت‌های منطقه‌ای و قدرت‌های جهانی، نهایتاً یک کسی رو رسوند روی صندلی ریاست جمهوری که اسمش خیلی غریبه نیست، به اسم جولانی شناخته میشد، برمیگره به همون بلندی‌های جولان که اینم طنز تاریخ احتمالاً، ولی اسمش هم عوض شد و قیافش هم عوض شد و احمد شر شد و رئیس سابق هیئت تحریر الشام که تا چند سال پیش تو لیست سیاه تروریستی و اینا بود، الان با کت شلوار و اینا میاد و رئیس سابق CIA من دیدم تو مصاحبه بهش میگفتش که من نگرانم شما یه وقت کم خوابی نداشته باشی، به اندازه کافی میخوابی یا نمیخوابی، من نگران سلامتی شما هستم. خلاصه How are you holding up under all this pressure? Are you getting enough sleep at night? And your many fans, and I am one of them, we do have worries. الان میشه حد زد که کدوم طیف دارن دست بالا رو میگیرن. از اون داستانایی که گفتم اسلامگراها بودن و چپا بودن و ناسیونالیسم عربی بود و اینا، الان معلومه که کیا دارن دست بالا رو میگیرن. در جنگ داخلی بین بشار اسد و متحدینش در مقابل آمریکا و اسرائیل و متحدینشون، آمریکا و متحدینش پیروز شدن و جهادی‌های متحد آمریکا هستند که برنده این جنگ شدن. When you met President Trump back in May, he described you as handsome, tough. And he said you had a strong past. Have you any doubt about that? I don't have any doubt about your strong past, but it's because of that past that you were designated as a terrorist by the American government. There was that $10 million bounty on your head until just a few months ago. It would have been a waste. هرچند که ما میگم دیدیم داستان مشکلات سوریه از این عمیق‌تره، از این قدیمی‌تره، از این گسترده‌تره. الان سوریه بعد از اسد هم هنوز عملاً کشور واحد نیست. گروه‌های مختلفی هستن که به فرمان دولت مرکزی نیستن، نهادها درست شکل نگرفتن، خلأ قدرت کامل پر نشده و اینا هیچ کدوم دیدیم در سوریه تازه نیست. هیچ کدوم اینا در سوریه تازه نیست و داستان همیشگی سوریه بوده. طبعاً همه این دولت‌های خارجی، قدرت‌های نزدیک و دور که منافع داشتن برای خودشون اونجا منافع می‌دیدن، الان سعی می‌کنن تو این وضعیت موقعیتشون رو بهتر کنن. اسرائیل سعی میکنه که خب اون کاری که هیچ وقت نتونسته بکنه در سوریه انجام بده، سیستم مطلوب خودش رو اونجا پیاده کنه، سیف کنه، همه ریسکایی رو که اونجا میبینه بر خودش از بین ببره، برطرف کنه و خیال خودش رو از اونجا راحت بکنه و این باز دوباره ممکنه که دینامیک صحنه رو عوض بکنه و یه تضادها و ائتلاف‌های تازه‌ای درست بکنه. خیلی خوشبینی و یه امید فوق‌العاده‌ای لازمه که مثلا آدم تصور کنه مشکل سوریه اینطوری حل میشه. ما عمقش و عمرش رو دیدیم که مشکلش بیش از این حرف هست. از سوریه که گفتیم اسمش هم از همسایش گرفته، مرزاش رو هم استعمار براش کشیده و همین امروز هم هر قدرت خارجی دور و نزدیکی سهمی ازش میخواد برای خودش. دیدیم سوریه وسط صحنه بوده همیشه، ولی به جای بازیگر تماشاچی بوده معمولا. امروز که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، حکومتی که نزدیک ترکیه است سر کار در سوریه با اسرائیل به یه مشکلاتی خورده که به نظر نمیرسه توانی داشته باشه که حتی خیلی صداش رو برای این ابراز اون مشکلات بلند بکنه. الجيش سيواصل مهاجمة قوات انگیزه داره یا نداره خودش داستان دیگریه و نقطه گسل جدیدی که داره واضح میشه به نظر میرسه در جنوب، در دروزی هاست. به نظر میرسه که مرزهای حوزه نفوذ ترکیه و اسرائیل در سوریه ممکنه که دوباره
چالشی بشه، هم اینجا در جنوب غربی و هم احتمالاً در شمال شرقی. ما بس وارد مسائل روز نشدیم، اینا تغییر میکنن، عوض میشن. اون چیزی که تو این ویدیو دیدیم امیدوارم کمک کنه که دفعه بعد که اسم سوریه در اخبار میاد، که زیاد هم میاد، یه مقدار با دید وسیع‌تر و یه مقدار با درک تاریخی عمیق‌تری داستانش رو بفهمیم.